اگر در زندگیت اشتباهی کردی هیچ وقت خودتو سرزنش نکن. سلام به نام خدای دوست داشتنی، سلام به تو که عشق خدا هستی. اگر در زندگیت اشتباهی کردی هیچ وقت خودتو سرزنش نکن و ناراحت نباش. همه ما اولین بارمونه که داریم در این جهان زندگی میکنیم و این طبیعیه که کسی که اولین بارش داره زندگی میکنه دچار یک سری اشتباهات بشه. ولی 2 نکته هست. یکی این که سعی کنی دیگه اون اشتباه رو تکرار نکنی و دوم اینه که درسشو برداری. اگر این 2 رو داشته باشی مطمئن باش خدا برات جبران میکنه. اگه واقعا دوست داری که بدونی چطور باید اشتباهات زندگیتو جبران کنی که خسارت‌ها جبران بشه، پیشنهاد میکنم حتما با ما همراه باش. در پناه الله یکتا.